با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خیلی متشکرم از پیام ها و نظراتتون و لطف و محبتی که نسبت به من و این برنامه دارید. همونجوری که میبینید خب تمام سعیم اینه که با مطالب مختلف علمی و نحوه مدیریت سلامت بتونیم استانداردهای زندگی رو در ایران بالا ببریم، چرا که متاسفانه حکومت ما به سلامت مردم اهمیتی نمیده و این جای تأسف داره که در کشورهای دیگه اکثر این نوع برنامه‌ها در تلویزیون‌های ملی، در روزنامه‌ها، در برنامه‌های مختلف مورد توجه قرار می‌گیرن، ولی از اونجا که کشور ما بی‌صاحب مونده و هیچ کدوم از مسئولین نه خردی دارن، نه علمی دارن و نه توانایی و نه ایده اینجور کارا رو دارن و حتی داشته باشن هم دنبال یه سری مسائل شخصی و دزدی و غارت و غیره هستن، دیگه به سلامت شما مردم و هموطنان عزیز کسی اهمیتی نمیده. یک کلیپی چند هفته پیش در سوشال میدیا شیر کردم در رابطه با استفاده از تلفن. دیدم که چقدر مورد توجه شما قرار گرفت. به همون خاطر بود که گفتم یه برنامه فقط مختص برای تلفن برای شما عزیزان تهیه بکنم، چرا که تلفن یک وسیله‌ای هست که دیگه همه ماها داریم. تقریبا از هر کشوری در دنیا بگیرید تا داخل خود کشورمون ایران و تقریبا از بچهای 10-15 ساله به بالا، خیلی هم زودتر، تا افراد مسن 80-90 ساله همه یه موبایل دارن و بعضی هم 2 تا یا 3 تا دارن که این نشون میده که چقدر این وسیله زیاد شده بین مردم و همه ماها تقریبا در طی 24 ساعت بجز زمان خواب از اون استفاده میکنیم. حتی این تلفن زمان خواب هم این مشکلاتی برای ما داره که براتون توضیح میدم. به همین دلایل بود که تصمیم گرفتم یک برنامه کاملا جداگونه برای اثرات و مضرات تلفن بر روی سلامتی شما عزیزان تهیه بکنم که بتونید با اطلاعات کامل و به درستی از این وسیله استفاده بکنید. خب اول از همه میدونیم که این تلفن ها همه یه وزن خیلی نسبتاً سنگینی دارن و اگه شما اونو با یه دست بگیرید همجوری وزن بکنید با دستتون متوجه سنگینیش میشید تا دیگه احتیاج به هیچ دلیل و سندی نیست برای این کار. همه میدونیم که این تلفن ها واقعا سنگینیشون آدم حس میکنه و بعضی هم سنگین تر از بقیه هستن که بازم بدتر میشه. جدیدا تلفن بزرگتری اومده، من شخصا هیچ وقت اون بزرگا رو نمیگیرم به خاطر سنگینی وزنشون. به هر حال خود همین سنگینی وزن، اگه خب شما یک دفعه اینو از اینجا وردارین اینجا بذارید، طبیعی مشکل ایجاد نمیکنه. بدن ما خیلی قوی تر از این حرف هست، ولی وقتی که اینو در طی ساعتها در روز به دست نگه میداریم یا صدها بار در روز ور میداریم میذاریم، خودش میشه یک نوع تکرار حرکت و از اونجایی که تکرار حرکت خود سرمنشأ 10 بیماری است، پس به این نتیجه میرسیم که تلفن فقط به خاطر سنگینیش و تکرار حرکت میتونه کلی آسیب وارد بکنه. حالا من برای اینکه اینو بشکافم به اثرات و مشکلات ناشی از این تلفن میپردازم و امیدوارم که این برنامه ها را با دوستان آشنای خودتون شیر بکنید، چرا که خیلی از مردم این برنامه رو نمیبینن، خیلی از مردم اطلاع ندارن و شما با اطلاع رسانی با موقعتون میتونید سهمی در سلامتی دوست و آشنایان خودتون داشته باشید. من اینم اشاره بکنم که دوستان بیایم همونجوری که در کانال تلگرام روز کلینیک هفته پیش نوشتم، بیایم هدیه دادن را، در واقع سلامتی را به یک هدیه دادن تبدیل بکنیم. برای هدیه دادنمون از یک توصیه سلامت استفاده بکنیم. فقط همیشه که شیرینی و گل و کادو نباید باشه. یک ورزش یک جایی میبینین درسته، اصولیه، علمیه، اونو بفرستیم برای دوستتون به عنوان هدیه و این فرهنگ رو باعث میشه که در بین مردم جا بندازیم و همونجوری که اشاره کردم چون مسئولین به فکر سلامتی شما نیستن، پس خود شماها بایستی آستینا رو بالا بزنید و علاوه بر این که خودتون این توصیه رو رعایت میکنید بتونید به بقیه هم کمک کنید. دوستان من در طی این 25 سال کارم در رشته فیزیوتراپی شاید میتونم بگم هزاران بیمار دیدم که طبق
آنالایز و بررسی هایی که موقع معاینه کردیم متوجه شدم که یا به خاطر کار دفتریشونه یا به خاطر کار تلفنه یا به خاطر کار کامپیوتره. این تکنولوژی علاوه بر این که مزایای بسیار زیادی برای ما داره، معایب خیلی زیادی هم داره. اولین مشکلات استفاده از تلفن میدونیم که مسائل روحی روانی است. خیلی از بچه‌ها مخصوصا این روزها صبح که پا میشن مثل ما بزرگسالا سریع اول تلفنمون رو چک میکنیم، بعد از اونم که دیگه شروع میشه و متاسفانه به خاطر آپشن ها و راه حل های مختلفی که این تلفن‌ها دارن دیگه جایگزین کامپیوتر دارن میشن. به همون خاطر استفاده بیش از حد اینا یه طور امر رایجی شده بین ما، چرا که همه آپشن هایی که با کامپیوتر داری شما تو این تلفن هم داری. به همون خاطر تقریبا استفاده اینا خیلی بیشتر شده. پس مهمترین مشکل اون مشکلات روحی روانی است که برای مغز ایجاد میکنه، برای روح و روان ما، و دپرشن به همراه میتونه داشته باشه، چون صبح تا شب به جای اینکه با دوست آشنا ورزش کنی، بری بیرون یا قهوه بخوری یا پیاده‌روی بکنی، پای این تلفن ها هستن خیلی. و مشکل اصلی که تلفن داره دوستان، یا حتی کامپیوتر هم وقتی واردش میشی، حالا بچه‌ها گیم بازی میکنن، بزرگسالا میرن اینستاگرام، یکی کلیپ های مختلف نگاه میکنه، یکی سریال نگاه میکنه، یکی کارهای دفتریشو انجام میده، آدم وقت رو فراموش میکنه چون در داخل این تمرکز پیدا کردی به اون موضوعی که مشغولشی و یهو میبینی 2 ساعت گذشت، 1 ساعت گذشت، 45 دقیقه گذشت بدون که حواست باشه. پس مشکلات روحی روانی خیلی زیادن که اینو ازش میگذریم اینجا. مشکلات بعدی مشکلات چشم و اینجور مسائل هستن به خاطر نوری که اینجا داره، مشکلات فاصله‌ای که خیلی نزدیک میگیرن میتونه مشکلات زیادی برای چشم و اینجور مسائل ایجاد بکنه. و حتی همونجوری که اشاره کردم موقع خواب هم این تلفن همه اشعاعاتی از خودشون ترشح میکنن. بینندگان از اشعه وای فای گرفته اینترنت پرسرعتش تا 10 اپلیکیشنی که تو اینا روشنن، اینه که موقع خواب همه توصیه میکنن اینا رو تو اتاق خوابتون نذارین، بعضیا بغل تختشون میذارن موقع خواب که اون هم مشکلات زیادی داره که میگم متاسفانه شرکت های کامپیوتری و تلفن و اینا به این مسائل نمیپردازن، چرا که به ضررشون خواهد بود. برگردیم به مشکلات فیزیکی. ببینید دوستان، وقتی که تلفن رو نگاه بکنی به مردم دیگه، همه با یه دست گرفتن اینجوری در حال تکست کردن هستن و در حالتهای مختلف همه استفاده میکنن، از روی مبل استفاده میکنن تا داخل ماشین، تا سر کار، روی میز، حالت سرپا، تو پیاده روی، تو رانندگی، در همه جا این تلفن در حال استفاده است. تو قطار، یعنی هیچ جایی نیست که شما نبینی یکی با تلفنش مشغوله. به همون خاطر در واقع تحقیقات در این نوع موارد هم سخت میشه. خب میدونید که تو تحقیقات روی یک واریبل میان تمرکز میکنن، بر فرض اثرات تلفن در حالت نشسته روی مچ دست. به همون خاطر در کامپیوتر هم اینجوری که خودم سیستماتیک ریویوش انجام دادم، نمیشه شما یک پیکچر کلی داشته باشین، یه تحقیقاتی داشته باشین که تمام این واریبل ها، این متغیرها رو با هم دیگه مطالعه کرده باشه. چرا که همونجوری گفتم یکی تو ماشین، یکی سر کار، یکی تو دفتر، یکی تو راه رفتن، یکی در حال دوه و باز اثرات تلفن هست، اثرات لپتاپ هست، تبلت هست، یکی در حالت نشسته است، باز این اثرات روی انگشت شست، روی مچ، روی آرنج، روی گردن، روی شونه، روی کمر. به خاطر اینکه در حالتهای مختلف مشکلات زیادی برای قسمتهای مختلفی داره، پس مطالعه و تحقیقات این هم سخت میشه. به همون خاطر یکی از معضلهای بچه ها و مخصوصا سالهای آینده همه ماها خواهد بود، مگر اینکه به موقع به اینا توجه بکنیم. خب مشکلات فیزیکی، اولین مشکلی که ما خواهیم داشت پاسچر و فرم بدنی که موقع استفاده از تمام این وسایل دچار مشکل میشه. وقتی که ما تلفن استفاده میکنیم، خب در این حالت همه وقتی اگه من سر پا رو نشون بدم که معمولا
همه اینجوری میگیرن تلفنو و الان میبینیم که سر ما به جلو خم میشه. از اون ور مچ دست ما ببینید دوستان اینجوری میشه. این از این حالت، من از این ور نشون دوربین بگیرید، ببین این اینجوری میشه و الان ما اگه صاف نگه داریم نمیتونیم استفاده بکنیم، انگشتا هماهنگ نمیشن، برای همون اینو خم میکنیم و انگشت، مچ دست، این انگشتای دیگه علاوه بر این که اووریوز میشن، فشار بیش از حدی در طی تکرار به وجود میاد، در حالت اشتباه هم باید نیرو وارد بکنن. ببینید برگردیم به گردن، معمولا فوروارد هد پاسچر یا فوروارد نک پاسچر که یک برنامه در مورد اون داشتیم حتما توصیه میکنم ببینید. خب سر ما باید اینجوری باشه، وقتی که ما به تلفن نگاه میکنیم اینجوری خم میکنیم به جلو. وقتی که شما گردن رو حدود 1 اینچ یا 2.5 سانت به جلو خم میکنید، یا درجهش حالا هم هست بس فرق نمیکنه، سر در حالت معمولی اینجوری صافه. این وزن سر که حدود 4.5 تا 5.5 کیلوگرم هست در افراد متفاوته، مستقیم نیروش میره به اینجا. اگه این صاف باشه نیرو هیچی به گردن فشار خیلی کم میاد. همین که خم شد، هر 2 سانت و نیمی که شما بیشتر میبرین 2 برابر میشه نیرو. و وقتی که به زاویه 60 درجه برسیم اینقدر حدودا خم بکنیم، حدود 27 تا 30 کیلوگرم نیرو بیشتر به اینجا وارد میشه. ببینید دوستان چقدر زیاد میشه. و از اونجا که زاویه درست میکنیم باز نیروی وتر و جاذبه زمین و غیره هم میاد روش. و از همه مهمتر وقتی که شما در این حالت گردن تو به جلو خم میکنی، این دیگه سر عادت میکنه. بعضی هم باز علاوه بر این که به جلو خم میکنن اینجوری هم میکنن، این حالت باز بدتر میکنه. اینه که شما بایستی حواستون باشه که موقع استفاده از تلفن سرتون صاف باشه. برای اینکه این حالت رو بتونید درست بدونید چجوریه، چشم بایستی روبرو رو ببینه. یه خط شاغول از چشمتون، من الان به دوربین شاغول میکنم سرمو، ببینید اینجا بالا نگاه میکنم، اینجا پایینه، ولی وقتی به دوربین خط افقی رو نگاه بکنم سرم صافه. و این یعنی گردنم که وقتی سر به جلو خم بشه 10 کیلو بیشتر نیرو به دیسک شما وارد میشه، باعث آرتروز گردن میشه و از همه مهمتر کوفتگی تو مایچه های پشت گردن ایجاد میکنه و اینا باعث میشن که دچار بیماری بشن. بعد عصبی که میره توی دست میتونه گیر بکنه که نرو ترپ میگن و 10 مشکل برای دست شما ایجاد بکنه با همون سر به جلو خم کردن و تلفن استفاده کردن. ولی وقتی شما روبرو رو نگاه بکنید دیگه این مشکل حل میشه. مشکل بعدی وقتی سر به جلو خم میشه، این مایچه ها خسته میشن و شونه ها خودشو میکشه بالا. بر خیلی از مردم بیمارا وقتی میان پیش من میذارم رو شونهش، میگم شونه تو بده پایین، بعد تازه متوجه میشن که این شونه 3-4 سانت بالا بوده. و دیدم 10 بیمار من با این مشکل دیدم که شونهشون 1 یا 2 تا همیشه بالاست. چرا؟ وقتی که این مایچه‌ای که اینجا رو به اینجا وصل میکنه کوتاه میشه، این منقبض میشه و شونه بالا میمونه، مگر اینکه شما طول اینو زیاد کنید با یه سری تمرین‌ها و کشش‌ها. و از همه مهمتر همونجوری که اشاره کردم، اون فرمیه که بدن عادت میکنه با اون، مردم هم خودشون اطلاع ندارن متاسفانه. خب برگردیم به نوع آرنج که همیشه خمه. وقتی شما تلفن استفاده میکنید این اینجوری گرفتیم، خب آرنج باید خم باشه، در صورت آرنج ما باید بعضی وقتا صاف باشه. اینه که مشکلات آرنج، خشکی و استیفنس و اینا، کوفتگی در مایع آرنج ایجاد میکنه. مشکلات اصلی بعدی برمیگرده به قسمت مچ دست، انگشت شست و نشونه و سایر انگشتای دیگه. بعضیا اینو اینجوری میگیرن، اینجوری تایپ میکنن، بعضیا یک دستی میگیرن با همون انگشت بزرگ تایپ میکنن، که اینا برمیگرده به تکنیک های مختلفی که مردم بلدن. ولی موقعی که تلفن رو میگیری، همونجوری که اشاره کردم، من این تلفن یک دستی بخوام کار کنم، ببین این انگشتم الان اینقدر خم شده، خب این انگشت ساخته نشده در این حالت کار بکنه، اینجوری کار بکنه. این انگشت ساخته شده با انگشتای دیگه یک کتاب رو ورداره، یه تلفن رو ورداره، یه قاشق رو بگیره، نه اینکه به طور مداوم در این حالت. ببینید
قشنگ باید انگشت خم بشه. شما نمیتونید با انگشت صاف همه جای تلفن و دست رو نمیرسه، مجبور اینو خم بکنید و اونجاست که مشکل ایجاد میکنه. مشکل بعدی برای مچ دسته. گفتم ببینید وقتی شما خم میکنید، چون این اگه مچ صاف باشه خب الان تلفنم اونجاست من نمیرسم، ولی مچو خم میکنم که دستم برسه و اینا مشکل ایجاد میکنه. حالا چون مشکلات همونجوری که گفتم متغیرهای زیادی داریم، از انگشتان، انگشت شست، مچ دست و بیماری هایی که در این ناحیه میتونه ایجاد بشه، مثل کارپال تونل که این عصب میدیان اینجا توی مچ دست گیر میکنه و مشکلاتی زیاد ایجاد میکنه، مثل تریگر فینگر که این انگشتا گیر میکنن، اون غلافی که برنامه اینم داشتیم، غلافی که از اینجا میره توی اون گیر میکنه و اون تاندون باعث قفل شدن انگشت میشه، مثل آرتروز انگشتا. این مفاصل شما در حالت اشتباه وقتی مرتب کار بکنن میتونه مشکل ایجاد بکنه. یا 8 تا استخوان کوچک ما تو مچ دست داریم، وقتی این همیشه در حالت اشتباه کار میکنه باعث میشه که اینا دیجنریت بشن. و مشکل بعدی RSI هست، Repetitive Strain Injury، که به جای اینکه یکی از این مشکلاتی که گفتم پیش بیاد از این آسیب‌ها بیماری ها، کل این سمت بدن یا این سمت از گردن گرفته تا نوک انگشتان دچار بیماری میشه که بهش میگن Repetitive Strain Injury، یعنی بیماری حرکات تکراری و اینم همش به خاطر تلفن به وجود میاد دوستانی و یا کامپیوتر. خب حالا برگردیم به روش‌های مدیریت و پیشگیری و درمان این بیماری‌ها و آسیب‌ها. برای هر کدوم از اینا دوستان ما برنامه مختلف رو داشتیم. برین حتما در سوشال میدیا ما، کانال تلگرام ما همه این آرشیو شده، در کانال یوتیوب روز کلینیک تمام این برنامه آرشیو شدن، در اینستاگرام ما همه اینا آرشیو شدن و کافیه شما بزنید برفرض روز کلینیک فوروارد هد پاستچر یا به فارسی سرچ کنید روز کلینیک گردن رو به جلو، روز کلینیک کارپال تونل، نمیدونم انگشت شست، انگشتان، دست، تمرینای دستا یا آرنج، شونه. برای تمام اینا ما برنامه‌شو داشتیم و من نمیتونم همه اینا رو هر کدوم خودشون چندین برنامه میشن اینجا نشون بدم. به همین لحاظ توصیه میکنم اینا رو ببینید و تمرینات و توصیه‌های هر کدوم از این بیماریایی که دارید و جدی بگیرید. دوستان یکی از مشکلاتی که بین مردم ما شایع است، وقتی درد میگیرن یا آسیبی میبینن اونو جدی نمیگیرن. درد یک سیگناله بینندگان. وقتی که اینجا دستون درد میکنه یا مچ دستون درد میکنه، شما نمیتونید اینو بی اهمیت از کنارش بگذرید. ایگنور کردن یا اهمیت ندادن به درد یعنی وخیم کردن اون. هیچ شکی نداشته باشین. اگه یه درد جزئی داشتیم بعد 2-3 روز خوب شد، خب این نشون میده که مشکل جدی نبوده. ولی اگه 2-3 روز به بعد دیدین که این درد خوب نمیشه یا هر وقت کاری میکنید استفاده میکنید پیش میاد یا بدتر میشه یا صبح از خواب پا میشین خشکی و استیفنس دارید، دیگه این درد رو نبایستی شما بیخیالش بشین. حتما بریم پیش همکاران فیزیوتراپیست یا ارتوپد یا نورولوژیست، بسکی به نوع دردش اینها را جدی بگیرید. یکی از دردهای دیگه‌ای که برای تلفن خیلی زیاده سردرده، به خاطر همون سرویکوژنیک دوباره یا استفاده بیش از حد و ناراحتی‌های چشما و اینها که باز تلفن میتونه به وجود بیاره. به هر حال بخوایم به آسیب‌های ناشی از تلفن که همه ما تقریبا تمام روز و شب ازش استفاده میکنیم برگردیم، 1-2 تا نیستن. پس برید لطفاً برنامه‌های مربوطه به هر کدوم از این آسیب‌ها رو ببینید و تمرینات و توصیه‌هاشو جدی بگیرید و بدون تردید نتیجهشو خواهید دید. حالا برگردیم به اینکه ما این تلفن رو چجوری استفاده بکنیم. اگر پشت میز نشستید مثل الان من، همیشه اولا سعی کنید تلفن 2 دستی بگیرید. ببینید الان من 2 دستی میگیرم، این دستای من همدیگه رو ساپورت میکنن و وزن این تلفن یهو تقسیم بر 2 میشه و این خیلی سنگین تر از اینه. الان یه دست رو با اون دست دیگه به هم ساپورت میکنید و با 2 تا انگشت اینجوری تایپ بکنید. ببینید این خیلی راحت تر از اینه که شما اینجوری تایپ بکنید، چون ببینید این دست به اینجا نمیرسه، بعد اینو خم میکنید تلفن از دستتون میفته. هزاران مشکل داره یک دستی. مچتون اینجوری نمیشه. ببینید الان مچ دست من اگه دوربین نشون بده ببینید صافه. ببینید اگه یک دستی بگیرم اینجوری میشه سریع. پس این مدلی هم بعضیا میکنن، من دیدم، اینم بد نیست
ولی بهتره اینجوری کار کنید شما، چون بازم زور این همش روی یک دست میفته. عادت ها را ما باید کارهایی که عادت میکنیم بهش رو حواسمون باشه بهش. پس دو دستی میگیرین تلفن، بعد پس این تقسیم نیرو شد و با این دوتا انگشتم تایپ میکنید. اگر جلوی میز هستین، همیشه که اشاره کردم دستاتون رو بذارین روی میز. حالا چرا من از اینجا آوردم اینجا؟ برای اینکه اگه اینجا باشه من باید سرمو خم بکنم. ببینید مشکل اینجا شروع میشه. پس دستتون تکی میدین به میز و این تلفن رو میارین. تقریبا الان 100% لول نیست، چون بخوام لول باشه باید بیاد اینجا و اون خیلی زیاده. پس در این حد الان تقریبا گردن من از بغلم نگاه بکنید تقریبا صافه، ولی اگه یه دستی باشه اینجوری میشه که 90% مردم شما نگاه کنید اینجوریه. پس این دست رو میاریم بالا. حالا فرض کن اینجا میزه، من پشت میز نشم، از بغل میخوام نشون ببینید گردن از اینجا که یک دستی بود و به جلو خم بود، یهو با دو دستی گرفتن و آوردن اینجا گردن منو میبینید چقدر تغییر میکنه دوستان. فقط هم گردن نیست، بالای قسمت توراسی هم یهو خم میشه، قوز میکنید. آرنجاتون رو تکیه بدین به بدنتون. این دفعه ببین آرنج اینجوری نباید باشه. آرنج رو تکیه میدین به این. الان این وزن تلفن از طریق دوتا دستام به دوتا بغلام ترانسفر میشه، منتقل میشه و اینو تا جایی که میتونیم میاریم بالا و اینجوری تایپ میکنید. این خیلی فشارش کمتر از اینه که تا من اینجوری نه گردنم خم میشه در این حالت، نه فشار به انگشتا شستم یکی میاد و نه وزنش بیشتر از حد میشه، چون این وزن زیاد بشه اینجوری میبره پایین گردنو. پس گردن من صافه، نیرو از طریق آرنج ها به بغل وارد میشه و تلفنم وزنش تقسیم شده بین دوتا دستا. راه های عجیب غریب دیگه ای نداریم دوستان، به همین راحتی. پس اگه نشسته هستین آرنج رو بزن روی میز، در حالت سرپا هم تلفن رو دو دستی بگیریم بیارین تا حد ممکن و بعضی هم عادت میکنن با یه انگشتای خاص و مدل‌های مختلفی تایپ میکنن، مثل خودکار گرفتن، بعضی با این دو تا انگشت میگیرن، بعضی با این 4 تا. اینا رو هم سعی کنید اگه دارید عادتی به چیزی به مدلی، اونها رو هم درست بکنید. خب این از نحوه استفاده از تلفن که میتونه در طولانی مدت هم فرم بدن شما رو پیشگیری بکنه از آسیب پیدا کردن و هم فشار بیش از حد روی قسمت خاصی از انگشت و مچ دست و شونه و گردن پیشگیری بکنه. و موقعی هم که برای استفاده زنگ زدن و اینا هم تلفن و هدفون بتونید استفاده بکنید، خیلی بهتره که اون لزومی نداره اینجوری بگیرید دیگه. تقریبا اکثرا چیز دارن. و یا کار دیگه ای که آپشن دیگه ای که خیلی راحته برای خیلی وقتا، به جای اینکه اینجوری بگیرین، چون اینا باز این میره بالا، گردن و سر و شونه همه رو به هم میریزه، رو بلندگو بذارید. موقعی که حرف خصوصی نیست یا در اتاق تنها هستین یا بیرون، رو بلندگو بذارید اگه هدفون ندارید. پس مشکل اصلی موقع صحبت کردن نیست، چون ما تمام روز حرف نمیزنیم. مشکل اصلی تلفن یک دستی گرفتنش و فشار بیش از حد روی دسته. پس برای تمرین ها هم دوستان برید به یوتیوب و اینستاگرام و تلگرام روزکلینیک برای تمام این قسمت ها، برفرض چرخوندن شونه به جلو و به عقب، هر کدوم از اینا 30 دفعه حین کارتون هم انجام بدین. گردنتون رو ببرین چپ راست، چونه به چپ به راست، عقب ببرید و به جلو خم بکنید، شونه هاتون رو حرکت بدید. یا موقع کار نشستین، برفرض 4 تا تمرین ساده دیگه، این دو تا انگشتا رو دستا رو بذارین به هم دیگه و خیلی یواش اینو بچرخونین به جلو، به پایین و به بالا. یا یه سری کششی های دیگه. به این حالت این انگشتا همه رو میگیرید، آرنج صاف، شونه پایین، بعضی تا اینو انجام میدن شونه رو میکشن بالا، شونه پایین، اینو بکشید نگه دارید 30 ثانیه و 3 دفعه تکرار بکنید. دست دیگر رو این کار رو بکنید، بکشید نگه دارید 3 دفعه تکرار بکنید. از پشت میتونید اینجوری بگیرید و بکشید. به هر حال تمرین زیاده دوستان. من این برنامه برای نشوندن تمرین ها نبود، ولی حتما توصیه میکنم این روش درست استفاده کردن تلفن رو به همه اطلاع بدین، چرا که دوست آشنای شما هم بیمار بشه مشکلاتی برای شما خواهد داشت. امیدوارم
این برنامه مورد نظر شما واقع شده باشه و این توصیه رو جدی بگیرید که از مشکلات دوستان پیشگیری کردن بهترین کاره. وقتی که آرتروز گردن گرفتین، وقتی که نرف ترپ گردن گرفتین، دیگه ماها طول میکشه اگه بتونه خوب بشه. امیدوارم ایام خوبی داشته باشین و تا برنامه بعد و هفته بعد شب و روز خوش. خدا نگهدار.